امروز در خدمت شما گرامیان هستم با یک برنامه بسیار بسیار جالب، شاید برای اکثر عزیزان با توجه به درخواستای مکرر و بازخورد خوبی که از مبحث دیگر موجوداتی که در ارضیات و سفلیات هست به بحث یکی از پادشاهان بسیار قدرتمند جنیان به نام ملک برقان خواهیم پرداخت و در انتها هم یک خاطره از ایشون رو براتون تعریف خواهم کرد. پس با من در این برنامه جالب همراه باشید. با نام و یاد حضرت دادار پایدار و با درود و ادب خدمت تک تک شما گرامیان، باشندگان، بینندگان، رهجویان و دانشپویان، دانش آموزان در این راه. امیدوارم که در این ایام و در این روزها و در این سال نو در هر کجای از گیتی که هستید به دور از کجی و کاستی همراه با تندرستی باشید و در کنار خانواده گرانقدرتون و یا دور از خانواده انشالله به بهی و تندرستی زیست کنید. و یک مطلب رو بارهای بار تکرار کردم گرامیان، اگر میخواید که به بزرگی و عظمت برسید، سریعتر نور خداوند متعال بر شما باز بشه دریچه هاش، یادتون نره که حتما عزیزان پدر مادر رو، بزرگترها رو خدمت بکنید. بسیار خوب، یک مطلب رو خدمت شما بزرگواران و گرامیان میخوام عرض بکنم، همینجا یادتون نره این مطلب رو. اون مطلب هم این هست که گرامیان، اینجا چیزهایی که آموزش داده میشه در مورد جنیان و اینها فقط جهت آگاهی شما گرامیان هست و شما هم باید سعی بکنید که باعث بشید این کانال بالا بره و سعی کردم و سعی خواهم کرد که در همین آینده برنامه‌هایی رو بگذارم برای بالا بردن سطح آگاهی و همچنین برملا کردن بعضی از دروغ‌ها و دستورهایی که به صورت دروغ میگذارن و باعث آلودگی و بدبختی خیلی از عزیزان میشن. پس شما هم با حمایت کردن این کانال میتونید در این امر بسیار خطیر که متاسفانه فضای مجازی بسیار آلوده شده ما رو کمک بکنید. سپاسگزارم از شما. خیلی خوب، بریم سراغ پادشاه بسیار بسیار قدرتمند و اصطلاحاً هیبت و جلال او و اینکه ایشون کی هستن. دوستان، از اولین چیزی که باید بدونید ایشان پادشاه روز چهارشنبه هستن. روز چهارشنبه دور عطارد. اگر از قدیم یادتون باشه میگن که جن‌زده ها رو چی کار بکنید؟ جن‌زده ها رو روز چهارشنبه ببرید. بیا از قدیم مثلا کسانی که اصطلاحاً جن زده میخواستن ببرن جای آقای مولایی یا آقای مثلا این کاره استادی عاملی، میگفتن روز چهارشنبه بردارید ببرید. علتش چیست؟ علتش این هست که روز چهارشنبه مربوط به دور عطارد هست و روزی هست که در اون روز ما 2 روز رو در هفته، 1 روز 1 شب رو داریم که جنیان قدرتمندن. روز اصطلاحاً شنبه و شب چهارشنبه که فرداش چهارشنبه است، یعنی 3 شنبه شب که بهش میگن شب چهارشنبه، فرداش چهارشنبه است. و 1 روز رو داریم افریت ها و پریزاده ها قدرتمند هستن و شما میتونید در اون اعمالی انجام بدید که برای جنگیری و جنزدگی و سلطان قدرتمندی در اون روز حاکم هست به نام ملک برقان و اون روز چهارشنبه است. روز چهارشنبه یکی از مهمترین روزهایی است که یک سلطان داره حکومت میکنه و این سلطان بسیار بسیار قدرت و از او بسیار میترسند این موجودات. خیلی از جناب برقان میترسند. حالا من در انتهای برنامه میگم که خاطره ای هست از ایشون که برای شما این خاطره رو میگم. خاطره کوتاه هست ولی خب مطمئن باشید که به دردتون میخوره. پس ملک برقان خودش یک افریته، یک سلطان قدرتمند، یک سلطانی که هیبت و جلال خاصی داره با شکل و شمایلی خاص
و تا اونجایی که من میدونم معمولا با دیگر سلاطین جایی نمیره، معمولا خودش میاد و از این که خدم و حشم داره، نه دوستان، با خدم و حشم میاد. هر کسی نمیتونه ایشون رو دعوت به جایی بکنه، حتما باید استاد عامل پرقدرتی باشه یا شما در معیت یک استاد عامل پرقدرت باشید و اعمال خاصی داره. اصطلاحاً میشود گفت که در مورد جناب ملک برقان تا اونجایی که من میدانم ایشون بر دین اصطلاحاً حضرت کلیم الله هستند. تا اونجایی که خبر دارم ایشون بر دین کلیمی هستند، یعنی پیروان حضرت کلیم الله، و همچنین دستوری که از ایشون هیچ جام نیست، ولی چیزی که بنده در دست داشتم خب اصطلاحاً با زبان عبری بود، حالا اگر اشتباه نکنم، و کلماتی که در اون گفته میشد زبان عبری بودند و بر همون زبان هم ایشون اصطلاحاً دعوت میشه و میاد. و شما حتما قبل از این که جناب برقان رو بخواید دعوت بکنید نیاز دارید به یک واسطه، یعنی یک واسطه باید باشه، یک میانجی باید باشه که در اون امر ایشون بره و جناب برقان رو با اصولی که خودشون بلدن با عزت و تکریم و احترام بیاره و حالا معمولا هم چه اموری رو از جناب برقان میخوان. معمولا اولا بهتون بگم که کنیه این جناب بزرگوار جناب ملک برقان ابوالعجائب هست. جناب برقان ابوالعجائب، اسمش هم روشه دیگه، پدر عجایب. ایشون چون یک عفریت بسیار قدر قدرته و بسیار قدر قدرته دوستان، اسمشون رو گذاشتن ابوالعجایب، چون عجایب خاصی از دستشون برمیاد، علومی دارن ایشون و قدرت‌هایی دارن که این قدرت‌ها عجیب غریبه و دست بر اموری مثل سیمیا کاملا ایشون ید قدرتش باز هست و ایشون عرض میکنم سلطانه، در یک روز سلطانه، بماند که در بقیه ایام هم ایشون رو عرض کردم کسی بخواد دعوت بکنه باید از میانجی استفاده بکنه. و یکی از اموری که بسیار بسیار قدرتمنده که 100% همه افریت ها در اون قدرتمند هستن علم سیمیا هست که بهش میگن جادو. البته این جادویی که ما منظور نظرمون هست به نام سحر جادو میشناسیم، نه، جادو یا سیمیا فرق داره، به نام تصرف در تخیلات معروف هست. و یکی از امور دیگری که این سلطان قدر قدرت بسیار بسیار بر او حاکمه امور کنوز و دفاین هست که فتح کنوز از دست چپ ایشون برمیاد. بسیار قدرتمند هستن ایشون، حتی قدرتی رو دارن در جابجایی اینجور چیزها، چون سیمیا بلد هستن و کسانی که سیمیا بلد هستن میدونن که سیمیا یعنی یه چیز رو از اینجا به ماده اولیش تبدیل کردن و در جای دیگه دوباره همون درست شدن. البته نگاه بکنید دوستان، یک چیزی رو من اینجا بگم قبل از این که ادامه حرفم رو بزنم. متاسفانه خیلی ها میان میگن آقا جنس شما حرکت میکنه و نمیدونم زیرخاکی دارید، از اینجا میره اونجا، از اونجا میاد اینجا. 95 تا 99% این صحبت ها اون چیزی نیست که الان من دارم میگم، اون ربطی داره به اصطلاحاً سیستم حالا دستگاه به هر ترتیب الکترونیکی شما و چیزی که بهش میگن حاله اصطلاحاً سنس، یعنی شما اون چیزی که اینجا دارید یک حاله درست میکنه از یون و وقتی که شما یه جایی رو میزنید و میشکافید اون قسمت حاله از بین میره و دوباره یه جای دیگه و این مشکل ایجاد میکنه. این رو بهش میگن حاله سنس و اون اصطلاحاً این که میگن آقا جنس ما اینجا حرکت میکنه میره اونجا، از اونجا حرکت میکنه میاد اینجا، در 99% صادق نیست. اما اگر چیزی باشه که به وسیله عفارید بخواد جابجا بشه، بله همچین چیزی وجود داره. حالا من میگم در انتها میگم. خیلی خوب، تا اینجا رسیدیم.
اگر میبینید این کانال براتون ارزشمنده و به دردتون میخوره، چیزایی رو بهتون میگه که شاید دیگر جا پیدا نکنید، کمک خوبی میتونید بهش بکنید به این کانال برای اینکه دیده بشه. دیگر عزیزانی هم در دام هر کانال تاریک نیفتن برای اصطلاحاً ناکجا آباد رفتنشون و بدبخت شدنشون. اولین کاری که بکنید 2 کامنت انگلیسی بگذارید عزیزان و زحمت بکشید، یک لایک حتما بزنید و از گزینه‌ای که به این شکل هست به نام شیر هست در پایین کلیپ بزنید همرسانی یا شیر، برای دیگر عزیزانی که مشتاق علوم غریبه هستند بفرستید. و این کانال عزیزان هیچ اسپانسر مالی نداره. اگر خواستید این کانال ادامه پیدا بکنه و بار مالیش بر ما کمتر باشه، اولین کاری که میتونید بکنید و همه میتونن بکنن تبلیغاتی است که برای کانال میاد، این تبلیغات رو رد نکنید. مبلغ بسیار ناچیزی هست، به کانال تعلق میگیره و یه مقدار امور مالی کانال میچرخه. اگر نه خب عزیزانی که اصطلاحاً در داخل هستن میتونن از طریق شماره کارتی که در کانال تلگرام هست یا درخواست بکنن از ادمین تلگرام، و عزیزانی که در خارج هستن میتونن از گزینه پیپل و سوپر تانکس استفاده بکنن برای حمایت. هر چقدر شما حمایت بکنید سپاسگزارم و این باعث میشه این کانال بزرگتر بشه و دیگر عزیزان هم بتونن بهره مند بشن، این کانال بره در الگوریتم یوتیوب بالاتر و کانال هایی که تاریک هستن متاسفانه میبینم و بسیار ناراحتم که خیلی ها میرن اون کانال ها رو حمایت میکنن و باعث میشن که اون مزخرفاتی که در اون کانال هست به سر یک عده بیاد و اونها برن کارهایی رو انجام بدن و نابود بشن، زندگیشون نابود بشه. پس اگر واقعا میخواید کانال های امثال کانال های ما که سعی میکنن درست و آموزش های واقعی رو بگن به شما و واقعیات رو آشکار بکنن، با این راه ها میتونید حمایت بکنید. سپاسگزارم از شما. مطلب بعدی این هست که گرامیان و عزیزان، این سلطان بزرگوار و این سلطان عظیم نگاه بکنید، سلاطین هر کدوم بر یک تخت خاصی اصطلاحاً می نشینند و بارها من گفتم که هیچ کدام بدون خدمه و همراه نمیان اصلا از این که شما بتونید ایشون رو دعوت بکنید. یعنی خیلی ها رو من دیدم متاسفانه میگن آقا شما سلطان فلان کس رو دعوت کن، خودش پا میشه میاد، انگار مثلا بی کس و کاره یا هیچ کس رو نداره و اصطلاحاً میاد و مثلا بر فرض مثال خودش هم تک و تنها بی کس و کار پا میشه میاد اونجا، بعدش میگه سلام علیکم قربان من در خدمت شما هستم، شما هر چی بفرمایید من انجام میدم. این گونه نیست. این ملک برقان جز اون سلاطینی هست که عزیزان ممکنه جنیان به خیلی از شکل و شباهت ها در بیان. خب این ملک برقان جز اون سلاطینی است که همونجور که بهتون گفتم جنیان بسیار از اون میترسن. یعنی یک سلطان بسیار بسیار با هیبته و پرقدرته. تا اونجایی که من شنیدم چیزی شباهت به اون نمیتونید پیدا بکنید، یعنی بیاد مثلا خودش رو جا بزنه و معمولا هم تلبیسی درست ندیدم از این سلطان بزرگوار که بگن آقا این تلبیس رو بزنید و این کار میشه. عرض میکنم این سلطان بسیار سکرتیه، بسیار در عالم پرده رازی هست این سلطان بزرگوار که بنده یک بار در معیت یک بزرگواری سالهای سال قبل این بزرگوار رو در اونجا اصطلاحاً از ایشون به بزرگواریشون دعوت کردیم. البته در جلسه اول نشد ولی در جلسه دوم تشریف آوردن با هیبت و چیزی که در اون جلسه بود رو حالا برای شما میگم. مطلب بسیار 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 مهمی که میتوانید اصطلاحاً از این سلطان و سلاطین بخواید، عرض کردم یکی در مورد کنوز هست، یکی در مورد علم سیمیاست و یکی از مهمترین قدرت هایی که ایشون داره لشکر قهریه‌ای بسیار بزرگی داره ایشون و لشکری هم که در خدمت ایشون هستن همشون بلا استثنا تا اونجایی که خبر دارم افریت هستن. لشکرها از نوعهای خاصی هستن و چون ایشون خودشون جز سلاطین افریت هستن، یکی دو تا سلطان رو من تا اونجایی که خبر دارم از افاریت هستن. یکی این سلطان بزرگوار هست و عرض کردم که بسیار پرقدرت و در روز چهارشنبه، البته اگر بخواید
مثلا کسی بزرگواری باشه که راه دعوت ایشون رو بلد باشه، بهتر هست که در روز خود چهارشنبه ایشون رو دعوت ننمایید. در روز چهارشنبه ایشون رو دعوت ننمایید. اگر میخواید بزرگواری حالا هستند که شما مثلا میخوان دعوت بکنن ایشون رو، بهتر هست که مثلا در روز شنبه ایشون رو دعوت بکنید، تشریف بیارن. و عرض میکنم که یک سری از توافقات دارند ما بین خودشون و سلطان تقریبا میان سالی به نظر میرسه از نظر سن و سال، جناب ابوالعجایب ملک برقان، و خیلی از علمها رو ایشون دارند. حتی یکی از علمهایی که ایشون دارند باز کردن خطوطی است که از بین رفته و زبانهایی که از بین رفته. یکی از این قدرت‌ها در ید قدرت همین بزرگوار هست و عرض میکنم که آگاهی بود که عزیزان از این سلطان بزرگوار برای شما خواستم بدم و این رو باز در اینجا تاکید میکنم که هیچ دعوتی منجر به استخدام ایشان نمی شود. تا اونجایی که بنده دیدم تا الان ندیدم کف دستی یا تلبیسی به ایشون متعلق و درست بوده باشه. پس اگر جایی دیدید از این سلطان بزرگوار جناب ملک برقان حرفی زدن و مثلا اومدن گفتن که حالا شما بیا برو ایشون رو استخدام بکن، یا دختر و پسر ایشون رو بیا برو استخدام بکن و نمیدونم فلان بکن و باش بیا برو مثلا عهد نوکری و چاکری ببند، همچین چیزی رو تا الان من نشنیدم و شما هم بسیار بسیار حواستون رو جمع نمایید عزیزان. در فضای مجازی دروغ و دغلبازی و افکاری مانند وهم و توهمات زیاده. پس سعی نکنید که با همچین موجودات پرقدرت خودتون رو سرشاخ بندازید. و اصطلاحاً ضمناً یه چیزی هم بهتون بگم، ایشون یکی از سلاطینی است که بسیار بر آینه قدرتمند هستن، اینم بهتون بگم. و اما خاطره سال 1391 بود اگه اشتباه نکنم، در یک کلیپی که اون رو میگم در انتهای همین برنامه بذارن، داستان باغی است که در اون داستان باغ طلسمی بود و اصطلاحاً باعث حتی از بین رفتن فردی شد در اونجا. این داستان رو که در سال قبل من تعریف کردم و گذاشتم داخل یوتیوب، اون رو هم برید گوش بدید. در همون جلسه در روز دوم یا سومی بود که از بزرگوارانی دعوت شد. یکی از روزها پس از مشورت در خدمت بزرگواری بودیم، استاد عامل بسیار قدرتمندی بودیم، خدا اگر زنده هستن حفظشون بکنه، بسیار بسیار قدرتمند بودن. و حالا با همکاری همدیگه، بنده که اون زمان سنم کمتر بود و خیلی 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 کم تجربه بودم، البته خداوند لطفش اکثر اوقات شامل حال ما شده، همیشه خداوند ما رو از اون جایگاهی که داشتیم خیلی خیلی بلند مرتبه تر نگه داشته و شکر حضرت حق میکنیم. و باز هم هیچی نیستیم در ید قدرت حضرت حق، هرچه هست اوست و نیست جز او. در اون جلسه مجبور شدیم به این که دعوت کنیم از بزرگانی برای اینکه مرده و کفار در اونجا حضور داشتن و متاسفانه یکی از دسته ها و اقوامی که مرده بودن نگهبان اون دفینه‌ای بودن در اون منطقه. بنده هم به درخواست بزرگواری اونجا رفته بودم و روز اول که به واسطه بزرگوار دیگه ما دعوت رو انجام دادیم، ایشون تشریف نیاوردند که بعدها من فهمیدم علتش چه هست، که در روز چهارشنبه بود. در جلسه بعدی که دعوت رو انجام دادیم، بزرگوار جناب ملک بزرگوار تشریف آوردن. قبل از اینکه تشریف بیارن اصطلاحاً خدم و حشم ایشون در هوا بودن همشون و به صورت اصطلاحاً گردونهایی به شکل دود میچرخیدن و اصطلاحاً تخت ایشون از یک چیزی مثل دود و نور اومد بیرون و بسیار بسیار، اول که وجه ایشون دیده نمیشد، کلا تار بودن. بعد از اینکه وجه ایشون دیده شد، سلطانی بودن با روی کشیده
و یک چشم متفاوت، تقریبا یک چشمی مثل این حالت که من در یک جایی ناخودآگاه مثل این رو در یک نقاشی دیدم، مثل یک الماس یعنی اصطلاحاً به قول ترک ها درخشنده، زغزغ کننده که بسیار درخشنده و می درخشه در یکی از چشمهای ایشون این نماد بود و چشمشون بسیار بسیار عجیب غریب بود و گیرایی عجیبی که من در یک لحظه‌ای فقط ایشون رو دیدم، بعد هم در یک پرده ایشون رفتن. و جالبتر این که تخت ایشون بر روی هوا بود، یعنی ایشون بر روی یک تخت عجیب بزرگ نشسته بودند و دورشون تمام اون لشکرشون داشت میچرخید و خودشون در روی هوا به صورت نشسته 4 زانو بر روی تخت نشسته بودند و در روی هوا بودند که ما درخواستی رو از ایشون داشتیم. متاسفانه ایشون جوابی که دادن جواب رد بود. البته زحمتی کشیدن، لطفی کردن و یک دستور رو گفتن که بسیار مثمر ثمر بود و صد البته چیزی که صلاح نبود رو ایشون گفتن این صلاحی نیست که در اینجا این عملی انجام بشه و چند مطلب دیگه. بعد هم چیزی که گفتن دیگه برای این امور در این مکان بنده رو دعوت نکنید، همون هم حرفی که بزرگوار دیگه‌ای زدن. بعد هم دوباره در همون حاله گردونک که مثل یک چرخ گردون میچرخید دوباره در نور فرو رفتن. این دعوت و این صحبت ها کلن در حول و حوش بین 30 ثانیه تا 1 دقیقه انجام شد و بعد از اون من یادم هست که کسانی که اونجا بودیم فکر میکنم که 1-2 روزی موجب شد که بریم در خونه بخوابیم. من که خیلی حالم بد شد به دلیل انرژی که میکشیدن و انرژی که برای آمدن در اون مکان این بزرگوار، البته ما که زیر سیطره اون استاد بزرگوار بودیم، اما بالاخره وقتی ایشون در اون مکان حاضر شدند این انرژی رو میکشیدن و هر کسی بگه که من ارتباط دارم بدون هیچ انرژی کشی و بدون هیچ گونه مسائل دروغ محض و دروغ میگوید. کسی که بگه من دارم ایشون رو دعوت، یا هر کسی دیگه، مخصوصا که ایشون که جز سلاطینی هست که به این آسانی جایی نمیرن. شما کمتر اسم ایشون رو شنیدید، مطمئنم بیشتر از اسامی سلاطین دیگه شنیدید، ولی یکی از بزرگترین سلاطینی هست که میتواند از او انسان نام ببره. من درود رو برای ایشون میفرستم. ایشون بسیار بسیار بزرگوار هستند و ذی قدرت هستند، صاحب قدرت هستند، در زیر سایه حی لایزال دارن بر تخت پادشاهی نشستن و سلطنت میکنند. عزیزان، گرامیان، دوستان، من از شما یک درخواست دارم. درخواستم این هست که اگر واقعا میبینید این سری از مطالب که مطمئنن خیلی ها نمیگن آموزنده هست، لطف کنید کانال رو حمایت بکنید با لایک کردنتون، با کامنت انگلیسی گذاشتنتون، با شیرتون برای دیگران، با اینکه کانال رو با روش‌هایی که گفتم حمایت بکنید. این کانال بیاد بالاتر در الگوریتم باشه تا برای دیگران آگاه سازی کنیم. عزیزان، آگاه سازی یکی از مهمترین چیزهایی است که در فضای مجازی موجود نیست. هر چه میبینیم دروغ و خطر فرا گرفته و شما هم باید این رو بدونید. عزیزان، اگر میخواید ما هم در این آگاه سازی نقشی داشته باشیم، لطف بکنید حمایت بکنید تا الگوریتم ما رو بالاتر ببره. سپاسگزارم از شما گرامیان که همراه کانال هستید، همراه ما هستید. براتون بهترین ها رو آرزومندم در این سال نو و تندرستی، بهروزی و بهکامی و فرخ سال رو بر همه شما آرزومندم. تا برنامه و تا لایو دعای دیگر، دادار پایدار یارو یاور شما.